اگه عاشق شخصیت تور باشین و فیلماشو دنبال کرده باشین میدونین که اون یه سلاح خیلی خفن به اسم یه چکش جادویی داره. توی این ویدیو میخوایم ببینیم اون این سلاحو چجوری به دست آورده و اصلا از کجا اومده. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت ببرید. لوکی شیطون به دست تور عصبانی افتاده چون شب قبل وقتی همه خدایان خواب بودن اون به اتاق خواب سیف همسر تور رفت و موهای زیبای اون رو کوتاه کرد چون اون زمان این کار یه شوخی بامزه به نظر میرسید. اما حالا که تور فهمیده میخواد یک استخوناشو بشکنه. لوکی بدبخت بل رای پیدا کنه تا کارشو جبران کنه تا مگه استخوناش سالم بمونه. اما چی میتونه جایگزین موهای طلایی مثل گندم همسر تور بشه؟ آها فهمیدش. کوتوله ها آهنگرای افسانه‌ای که میتونن هر چیزی رو درست کنن. پس لوکی رفت به اعماق زمین پیش اونا و حتی قبل از رسیدن نقشه های میکشید که چیزی رو اونا رو راضی کنه به حرفش گوش بدن. اون به این نتیجه رسید که دو خاندان کوتوله ها رو توی یک مسابقه در روبروی همدیگه قرار بده. پس اول رفت به سراغ پسرای چیره دسته ایوالدی. اون بهشون گفت دوتا برادر به نامهای بروک و ایتری ادعا کردن بهترین صنعتگرای جهانن و میخوان اینو توی یه مسابقه بهتون ثابت کنن. قوانین مسابقه خیلی ساده است. هر خانواده باید 3 هدیه برای خدایان درست کنه اما باید توی هدیه ها موهای طلایی هم باشه. بعدش لوکی رفت سراغ بروکیتری و همینا رو بهشون گفت ولی ادعا کرد که برادران ایوالدین چالش رو گذاشتن. اما مشکل اینجا بود که بروکیتری به همین راحتی گول نمیخوردن و یه شرط خیلی مهم گذاشتن. اونم این بود که اگه توی مسابقه پیروز شدن لوکی باید سرشو به اونا هدیه میداد. لوکی بدبختم جز موافقت راهی دیگه ای نداشت و رفت دنبال یه راهی بگرده تا بتونه خودشو نجات بده. اون باید مطمئن میشد پسرای ایوالدی هن که پیروز میشن. هر دو خاندان کوتوله ها دست به کار شدن. آتی به بروک دستور داد تا دم آتش رو به هیچ عنوان متوقف نکنه وگرنه هدیه‌ها خراب میشن. ولی ناگهان یک مگس سیاه عجیب به داخل اتاقشون اومد و وقتی که تکی از پوست خوک در فرش گذاشته شده بود مگس دست بروک رو نیش زد اما اون هیچ تکونی نخورد. دوباره وقتی که آتی یک قطعه ارتال کاری میکرد مگس گردن بروک رو گاز گرفت اما اون کوتوله بازم به کارش ادامه داد. سرانجام وقتی آتی یک تکه آهن رو در کوره گذاشته بود این بار دیگه مگس رفت روی پلک بروک و تا میتونست گاز گرفت و فقط 1 ثانیه دست بروک از دم برداشته شد. اما این دقیقا همون نقطه بود که همه چیز خراب شده بود. سپس لوکی با حالت اولیه برگشت و از شکست اونها خوشحال شد و کوتوله ها رو برای تقدیم گنج به نزد خدایان بردشون. ابتدا گنجینه های پسرای ایوالدی رو تقدیم کرد. موهای طلایی که به سر سیف بسته شد و به رشد کردنم ادامه میداد و اونو حتی از قبل هم زیباتر میکرد و بعد برای پدرش اودین نیزه‌ای با شکوه آورد که همه چیز رو با اون سوراخ میکرد و در آخر یک کرسی کوچک که درونش یک کشتی قدرتمند ساخته شده بود برای فریر. حالا نوبت بروک رسید که گنجینه ها شروع کنه. برای فریر یک گراز طلایی ساخته بود که عرابش از همه چیز در آسمان سریعتر میکرد. برای اودین یک حلقه طلایی که هر 9 شب 8 حلقه مشابه از اون رو میسازه تقدیم کرد و برای تور چکشی به نام میولنیر. چون دستی اون کوتاه بود لوکی خندش گرفت اما بعدش که بروک تواناییشو گفت خنده لوکی از بین رفت. اون گفت این سلاح هرگز متلاشی نمیشه، قدرتش از بین نمیره و همیشه بعد از پرتاب به پیش تور برمیگرده. علیرغم دستی کوتاه خدایان قبول داشتن بهترین هدیه همین چکشه. وقتی که همه چیز در خطر بود لوکی سعی کرد فرار کنه اما تور جلوشو گرفت. وقتی کوتوله ها خواستن سرشو قطع کنن لوکی باهوش گفت اونا فقط گفتن سر من و نه گردنم، بنابراین چون سر من به گردنم وصله حق اون رو ندارن. همه از این حرف به شوک فرو رفته بودن اما بروک تسلیم نشد. اون با گرفتن سوزن برادرش لبهای لوکی رو به هم دیگه دوخت و خدای هیلگری دیگه نتونست فریبکاریاشو گسترش بده. ولی با این حال نباید فراموش کنیم به خاطر هیله‌های لوکی و کارهایی که انجام میداد هدیه‌های با ارزشی ساخته شد و چکشی برای تور ایجاد شد که همه اونو به خاطرش میشناسن. امیدوارم از دیدن این ویدیو هم لذت ببرین. لایک و سابسکرایب چنل فراموش نشه.
منتظر ویدیوهای بعدیمون باشین. خیلی خیلی زود دوباره برمیگردیم با یه ویدیوی خفن دیگه. با امید دیدار به همین زودی‌ها.